بینندگان و شنوندگان عزیز و محترم به برنامه دانش، بینش و آزادی خوش آمدین. بنده حبیب ریاضتی در خدمت شما هستم و به اتفاق همکارانم در بنیاد انسان و مهمانان نازنینم هدفمان آن است که شاید بتوانیم به کمک هم با مشورت همراه با شفقت یک فضایی برای تدبر، تفکر فراهم بکنیم که شاید بتوانیم با یک بصیرت جدیدتر، عمیق‌تر مسائل دنیا رو مورد بحث و بررسی قرار بدهیم. همانطور که تأکیداً بنده در برنامه‌های قبل خدمتتون عرض کردم، این برنامه‌ها جنبه تعلیمی و تربیتی داره و تحت هیچ شرایطی توسط هیچ گونه حزب سیاسی یا مذهبی یا خاصی نه اونها رو نمایندگیشون رو داره و نه سعی می‌کنه حمایت یک گروه یا گروه دیگر رو داشته باشه. مقصود از آن از این صحبت آن است که ما به دنبال ابراز حقایق هستیم بدون در نظر گرفتن حزب چه مذهبی و چه سیاسی، چه که اگر در غیر این صورت انجام وظیفه بکنیم از هدف غایی خودمون که انسان شدن و انسان بودن محروم شدیم و بنابراین در قول شاید فخر باشیم ولی در عمل ننگ عمم هستیم. به همین منظور بنده از مهمانانم هم تقاضا کردم، التماس کردم که در حالی که آزادی فکر و آزادی بیان دارند به تبلیغ هیچ گونه مرامی نپردازن، مسائل رو بررسی بکنن و بعد به عهده شنوندگان و بینندگان عزیز بگذارند. و اما بحث امروز و مهمان ویژه بنده، بحث امروز به دنبال همون مسائلی است که در هفته قبل با هم به محاوره و مشورت پرداختیم و آن این است که چگونه می شود که در قرن 21 هنوز تندروی، رادیکالیسم، افراط‌گرایی چه سیاسی، چه مذهبی، چه نژادی، چه جنسیتی در این عالم وجود داشته باشه. هدف بنده آن بود که در این برنامه از متخصصین مختلفه دعوت بکنم که تشریف بیاورم، ولی به خاطر امکانات تکنولوژی در این برنامه میسر نشد که بنده این کار رو بکنم، ولی این هفته و دو سه هفته آینده از متخصصین مختلفه دعوت خواهم کرد که این مسئله بنیادگرایی، افراطگرایی و تندروی رو مورد بحث و مطالعه قرار بدن که شما بدونید اولا چقدر موضوع مهمی است و دوما که جوانب مختلفش رو در نظر بگیرید. مهمان عزیز امروز بنده جناب دکتر قاسم بیات هستند. ایشان به عنوان یک پژوهشگر در اینجا حضور دارند و یکی از دلایلی که بنده ایشون رو دعوت میکنم و احترام خاصی برای ایشون دارم آن است که اعتقادات خودشون رو در راستای انسان شدن مطرح میفرمایند بدون هیچ گونه تعصبی و یا تحمیل عقیدتی. یادم رفت ولی قبلا این کار رو کردم که این فرصت رو مجدداً غنیمت بشمارم و به تمام شما عزیزان تبریک سال جدید رو تقدیم بکنم
و امیدوارم که سالی سرشار از موفقیت، سلامتی، صلح و دوستی برای شما دوستان ایرانی و تمام اهل عالم باشد. جناب بیات، خیلی خوش آمدین. خیلی متشکرم جناب دکتر ریاضتی. من هم با اجازه شما ابتدا به همه هممیهنان و همزبانان عزیزمون این نوروز باستانی رو، نوروز رو فرخنده رو شادباش میگویم و برای همه در این سالی که در پیش داریم آرزوی نشاط و تندرستی و بهروزی دارم. خیلی متشکرم. خیلی ممنون جناب بیات. یه اکوی من میشنوم وقتی شما صحبت میکنید، نمیدونم این سیستم شماست یا خیر کارگردان عزیز، شاید بتوانن کمک بکنن. بله، من سعی کردم صدای اینجا رو به حداقل برسونم، امیدوار هستم این اکو دیگه وجود نداشته باشه. الان یه ذره بهتر شد، ممنونم. جناب دکتر بیات، شما حتما ناظر هستین به وقایعی که در چند هفته اخیر و شاید در طول سالیان زیاد اهل عالم از هر نژادی، از هر قومی داره صدمه میخوره به خاطر تعصبات. تعصبات میتونه نژادی باشه، میتونه جنسی باشه، میتونه ملیتی باشه، ولی یکی از این تعصبات جناب بیات که از همه این تعصبهایی که ذکر کردم عمیق‌تره و دلیل هم داره که چرا عمیقه، تعصبات مذهبی است. تعصبات مذهبی که انسانها رو کور میکنه به این که انسانیت خودشون رو دست بدن و به خاطر اعتقادات باطل خودشون، علت این که بنده لفظ باطل رو به کار میبرم آن است که هر اعتقادی چه مذهبی چه غیر مذهبی که بخواهد ضرری به یک انسان دیگری وارد بکند، اون اعتقاد رو من باطل میشمارم، حتی اگر شما اون جزء تقدساتتون باشه و اون رو بنده تقدسات موهومانه تلقی میکنم. من میخواهم شما در مرحله اول اگر امکان داره و صلاح میدونید به مدت 5 دقیقه، چون من قسمت‌های مختلفه دارم که از شما صلاح دید بکنم، یک مقدار در مورد تاریخ چند سال اخیر توضیح بفرمایید که ما بفهمیم که افراط‌گرایی و بنیادگرایی و تندروی منوط و مربوط به یک منطقه خاص، شهر خاص، دین خاص و یا نژاد خاصی نبوده و نیست. بفرمایید. بله، ریشه به اونجا برمیگرده که در تمام طول تاریخ بشر هر گروهی از مردم خودشون رو محق دونستن و عقاید دیگران رو باطل، قوم و ملت خودشون رو برتر دونستند و دیگران را پایین تر از خودشون. منتها تا زمانی که این ملت ها در کنار هم نبودند و فقط در مرزهای کشورها یا سرزمینهایی با هم برخورد داشتند، خب جنگ هایی می شده و تمام طول تاریخ هم ما می دونیم. منتها اتفاقی که افتاده الان اینکه دنیا عوض شده. یعنی مثل اینکه به طور کامل همه انسان ها در حال حرکتند. و یک مرتبه در هر شهری که در عالم شما تشریف ببرید افراد و گروه ها از نژادها و تبارهای مختلف، ملیتهای مختلف و باورهای مختلف کنار همدیگه اومدن و تمام اون تعصبات و خرافات گذشته و عقایدی که فرمودید عقاید باطل است، همه داره خودشو نشون میده. من با چند مثال این رو نشون میدم که در ضمن صحبت شما هم
که این محدود به هیچ گروه و ملت و دینی نیست رو نشون بدم. مثلا ما همین اخیراً شاهد کشتار بیش از 49 نمازگزار در دو مسجد در شهر کرایست چرچ که به معنی کلیسای حضرت عیسی است در کشور نیوزیلند بودیم، که البته تعداد کشته شدگان بعداً به 50 هم رسید و گروه کثیری هم البته زخمی شدند. این مسلمانان به وسیله 5 نفر راست افراطی، احتمالاً مسیحی، دچار این گرفتاری شدند و تا اونجایی که معلوم هست یک خانم و 4 آقا، یعنی مربوط به جنس هم نیست، و یکی از اونها همه این ماجراها رو به صورت فیلم هم گرفته بود که به مطبوعات داد. یعنی اصرار دارن یک چنین چیزی جلوه بین المللی هم پیدا بکنه. و وقتی که از اونها پرسیدن چرا چنین کاری رو کردید، یکی از اونها که اسمش بود برنتوم ترنت که با خودش 5 اسلحه هم حمل می کرد، گفته بود که این در پاسخ به حمله ای هست که یک مسلمان در سال 2017 در شهر در کشور سوئد با ماشین خودش به درون آبرار پیاده زد و 5 نفر رو شامل یک دختر بچه رو کشت. یعنی میبینید که خودشون رو هم محق میدونن برای انجام یک چنین کاری، چرا که میگوین این جبران کاری هست که اونها قبلا کردن. و همین سال گذشته بود، چند ماه قبل، که یک تروریست راستگرای امریکایی به اسم رابرت باورز، چون به کنیسه‌ای به نام کنیسه درخت زندگی که بیش از 150 سال هم خدمت داره در شهر پیترزبورگ پنسیلوانیا قرار داره، در ماه اکتبر 5 آبان تقریبا بله حمله میکنه و در اونجا 11 یهودی رو میکشه و در پاسخ به اعتراض که چرا چنین کار رو کردی، میگوید من باور دارم که یهودیان فرزندان شیطانن و گذشته از اون این یهودی ها سبب آمدن مسلمان ها به کشور ما هستند از طریق سازمان هایی که دارن. پس شما میبینید این عقاید باطله گذشته است و خرافات و موهومات و تعصبات گذشته که داره خودش رو در این دنیای مدرن به وسائلی که وجود داره نشون میده. یا اینکه حالا به داخل گروه دیگه ای داریم میریم، بین بوداییان و مسلمان ها. بوداییان در تمام طول تاریخ از صلح آمیزترین مردم دنیا بودند همیشه، ولی از سال 1948 که کشور برما به عنوان کشور میانمار مستقل شد، میبینیم که تلاششون در جلو بردن آیین بودایی و از بین بردن مسلمانانی است که در اون کشور هستند، تا اون اندازه که ارتش این کشور حدود 1,000,000 مسلمانی که بنگلادشی تبار هستند رو آواره کرده، حدود 6,000 رو کشته و این مشکلات هنوز ادامه داره و سازمان‌های بین المللی هم راهی برای جلوگیریش ندارن. یا هندوها هم همیشه به عنوان مردمی صلح جو در دنیا بودن مانند بودایی ها، ولی از سال 1948 که کشور سریلانکا، جزیره سریلانکا، کشور سریلانکا که قبلا سیلان بهش میگفتیم، مستقل شد و در اونجا حدود 70% از مردم بودایی هستند و 30% بقیه مسلمان و هندو، میبینیم که بوداییان اسلحه برداشتند و علیه مسلمان ها و هندوها جنگی رو راه انداختن که هنوز هم ادامه داره. و اگر ازشون بپرسیم این چراست، میگویند حدود 2000 سال قبل هندوها بوداییان رو در هند بالکل نابود کردند و حالا ما نمیخواهیم اونها در کشور ما زندگی کنند. بله. همچنین مشکلاتی که با مسلمان ها دارن. بله بله بله. یعنی در حقیقت جناب بیات، چون من میخوام این همون 5 دقیقه 7 دقیقه رو رعایت بکنیم، جوهر کلام شما اونطوری که بنده درک میکنم آن است
که این وضعیت مربوط به یک دین یا یک گروه، چه ایرانی، چه مسلمان، چه خارجی نبوده و نیست، بلکه این یک وبای عام می شده که ما می بینیم که در بین اقلیت‌ها و قوم‌های مختلفه وجود داره. من این رو ملتفت شدم. من می‌خوام یه اسلایدی رو به شما نشون بدم اگر اجازه بفرمایین و بعد سوال خودم رو مطرح بکنم برای شما. جناب کارگردان ممنون میشم اگر اسلاید رو دقت بفرمایید. جناب بیات، این فقط داره به من نشون میده از 2009 تا 2018 افراط‌گرایی و بنیادگرایی و تندروی در بین گروه‌های مختلفه که در عالم هست و بلخص در این مملکت، یعنی ایالات متحده آمریکا. ممنونم جناب کارگردان. سوال بنده از شما آن است که همونطور که شما ذکر کردین، ما اگر چندین دین رو اینجا ذکر کردیم، مقصودمون این نیست که بین این دین‌هایی که شما ذکر کردین ما این افراد افراط‌گرا و بنیادگرا و تندرو رو داریم، بلکه به نظر بنده در هر طایفه، در هر گروهی، در هر دینی، در هر مرامی هم شقی وجود داره و هم تقی و هم تندرو وجود داره و هم افراطی. بنابراین اولین سوء تفاهم رو با اجازه شما من میخواهم رفع بکنم که در مسئله مناقشه نی و شما فقط خواستین وقایع رو توضیح بدین. ولی جناب بیات عزیزم، شما وقتی نگاه میکنید به این اسلاید، چطوری یک انسان به طور فرد به نظر شما افراط‌گرا میشه؟ بله، عرض کنم که همیشه مسئله مذهبی نبوده. همونطور که ما در مثالهایی که زدیم ملیت درش بود، قومیت درش بود، تبار درش بود، منتها به صورت عمومی میتونیم بگیم کسانی که برای خودشون فکر نمی کنن نادان هستن، یا اگر نادان نیستن برای خودشون مستقلن فکر نمی کنن و تلقین پذیر هستن، به آسونی میتونن مورد سوء استفاده قرار بگیرن. مثلا یک مثالی میزنم خدمت شما که این در سال 2008 اتفاق افتاد. ظاهرا دولت پاکستان عده‌ای از جوانان رو از روستاها جمع میکنه، میبره اینها رو تعلیم میده در امور نظامی و با تعصب فراوان نسبت به هندوها، و بعد این گروه رو روانه هند میکنه و در سال 2008 این گروه راه میفتن در شهر بمبئی با سلاح‌های مدرن. حدود 195 نفر رو میکشن، زخمی میکنن حدود بیش از 300 نفر رو. تقریبا 10 منطقه شهر مورد قرار میگیره. منتها بعضی از این افراد دستگیر شدن و وقتی دستگیر شدن در محاکمه معلوم شد که اینها عجب انسانهای نادان، کوته‌بین، درس نخونده یا بی سواد یا کم سوادی هستند که هیچ چیزی از دنیا نمیدونن. از یک روستایی برداشتن و بردن و تمرینشون دادن و تربیتشون کردن که بیان یک چنین فاجعه ای رو در کشور هند انجام بدن. و دلیل زیربنایی اون جنگی است که تا به حال 3 بار پاکستان و هند با هم داشتن و مبنای این جنگ برمیگرده به تجزیه شدن شبه قاره هند به 2 کشور هند و پاکستان
و شما میدونید اگر کشوری اسمش خودشو پاکستان گذاشته یعنی دیگران نجسند، چون پاکستان یعنی سرزمین آدمهای پاک. بله. بنابراین کینه و نفرتی که در اونجا وجود داره ازش سوء استفاده میشه، ارتش مثلا ازش سوء استفاده میکنه، و بعد آدمهایی رو که میگیرن خیلی جالب توجهان، اینها کسانی هستند کم سواد یا بی سواد، از دنیا هیچ چیزی نمیدونن، تلقین پذیر هستند و یک چنین کارهایی رو انجام میدن. بله. من میخوام فکر کنم که بیشتر اتفاقاتی که میفته از این قبیل آدم ها هستن. پس یعنی در حقیقت اگر من درست شما رو فهمیده باشم، نکته اساسی بنیادی رو شما نادانی میدانید و اون رو اس اساس جمیع این مسائل کجروی و ضد انسانی به شمار میارید. البته جناب بیات شما میدانید که دانایی هم خودش یه معنی خاصی داره و اگرچه سراج عالم دانایی است و نور آن بینایی، ولی دانایی فقط مقصود این نیست که شما دانشگاه برید و شما دیگری داشته باشید، چون جناب بیات شما حتما واقعه اون توین تاور رو در نیویورک به یاد میارین و کسانی که دستن در کار این آپریشن ها بودن انسان‌های بی سوادی ضرورتا نبودن رهبراشون که شرکت کردن. من یه مقدار شاید تفاوت نظر دارم در عالم سطحی با شما که اشکال سواد نیست، بلکه اگرچه سواد شرط لازمه، شرط کافی نی، چون اکثر رهبران ما یعنی افرادی که رهبران ما هستند و در این جنایت های ضد انسانی شرکت می کنند به ظاهر دارای مقامات عالی هستند، دارای دکترا هستند. بنابراین آیا شما فکر نمی کنید که از دانش حقیقی که ما بهش میگیم بصیرت، بصیرت یعنی آن که هدف از علم و دانش و سواد یعنی هر چیزی که من رو ضد انسانی میکنه به پرهیزم نیست؟ آیا شما ضرورتاً وقتی فرمودین که اینها بی سواد بودن، کم سواد بودن، شما به طور کلی مطرح کردین، نه آنکه سواد صوری و ظاهری ضرورتاً جلوی افراط‌گرایی رو میگیره؟ جناب دکتر، من چند واژه دیگه هم بهش اضافه کردم که اینا همه با هم ضروری هستن. بله بفرمایید. عرض کردم ابتدا جهل و نادانی، و معمولاً انسان‌هایی که درس نخوندن، سواد ندارن، از امور دنیا هم کم میفهمن. چرا؟ چون بسیاری از این امور رو این روزها شما باید در روزنامه بخونید، و این سواد رو اگر نداشته باشید عملا انسان از اون محروم خواهد بود. و بعد به اون اضافه کردم باورهای خرافی، و بعد بهش اضافه کردم تلقین پذیری. بله. مثلا جوانهایی رو که شما فرمودید از عربستان آمدند و واقعی اسفناک سپتامبر 11 رو ایجاد کردن، اینها جوانهایی بودند که مغزشویی شده بودند، یعنی تلقین پذیر بودند. به اونها نفرت علیه مردم امریکا داده شده بود و چون نادان بودند تلقین شده بودند و اون رو گرفته بودند، حتی حاضر بودند در راه از بین بردن مردم امریکا حتی جان خودشون رو هم از دست بدن. از دید من اینها با هم لازم و ملزوم هستند، یکیشون بله. به تنهایی کافی نیست. کاملا صحیح. معمولا اکثر وقایع تأسف باری که اتفاق افتاده ترکیبی از ایناست: جهل و نادانی، کم سوادی یا بی سوادی یعنی عدم اطلاع نسبت به امور دنیا و چی هست، باورهای خرافی، و از همه اضافه تر بر اون تلقین پذیری است، یعنی کسانی که برای خودشون فکر نمی کنند و آنچه
که یک رهبر میتونه رهبر دینی باشه، میتونه رهبر سیاسی باشه، بهشون میگن انجام میدن. بله بله. و دلیلی هم که برای شما دارم که این رو نشون بده، شما اگر در پس از جنگ اول جهانی به مردم آلمان نگاه میکردید، شاید میتونستید بگید یکی از فرهنگ دوستترین و متمدنترین مردم عالم بودند. ولی چگونه شد که این مردم آمدند و دست به دست هم دادند و همکاری کردند با یک رهبری و بیش از 6 میلیون یهودی رو به کوره های آدم کشی فرستادند و 3-4 میلیون دیگه از نژادهای دیگه رو. اگر به اون خوب نگاه کنیم میبینیم در این مجموعه شما آدمهایی داشتید که راجب دنیا هم زیاد میدونستن، ولی 2000 سال در کلیسا خونده بودند که یهودی ها این هستند و آن هستند و عیسی رو کشتند. این در ذهنشون وجود داشت و رهبری آمد و استفاده کرد و گفت یهودی ها به ما آسیب رسوندن، اقتصاد ما رو خراب کردند، جنگ اول رو ما به اون دلیل شکست خوردیم، حالا باید اونها رو از بین ببریم و موضوع نژاد برتر رو مطرح کرد. پس میبینید بله. همه این امور با هم لازم و ملزوم میشه تا یک ملت با سواد و با فرهنگ مثل مردم آلمان یک چنین فاجعه ای رو دست بزنه. من فکر میکنم که خوشحالم که من این سوال کردم که شما این جواب بدین، چون در حقیقت شما هم نشان دادین که علوم ظاهری، صنعت ظاهری، پیشرفت ظاهری ضرورتاً جلوی افراط‌گرایی و نادانی کلی رو نمیگیره و این یک مثال خیلی خوبی بود که شما مطرح کردین. تلقین پذیری، جناب بیات، این خیلی کلمه قشنگیه. میدونین من و شما اینجا نشستیم و دربارش خیلی قشنگ حرف میزنیم. آیا پس ما میتونیم بگیم هر انسانی شالودش برسه ظهور میاد بر طبق عوامل محیطی، عوامل تربیتی و ارادی که در اون وجود داره؟ یعنی اینکه بنده میخواهم خدمت شما عرض بکنم که وقتی شما میگین تلقین، الان جناب بیات روانشناسا حداقل به این نتیجه رسیدن که اکثر شالوده های بنیادی رو که بنده و شما در سنین بالا بر روش عقایدمون رو استوار میکنیم در همین چند سال اول ایجاد میشه، بهش میگوین الگو یا آرکتایپ ها، طریقه هایی که ما دنیا رو میبینیم، وقایع رو سعی میکنیم توضیح و یا توجیه بکنیم. بنابراین تلقین خودش زائیده یک امکاناتی بوده که در طی سنین اولیه به عرصه ظهور اومده و همین دلیله که یه پدر و مادر، جناب بیات، سعی میکنه بچهش رو وقتی بهش میگن تعلیم و تربیت، تو ذهن خودش اینه که اونا مثل خودم بکنم. خوب دقت کنید. یا مثلا اگه برین شما توی مراب مذهبی، محوطه ای رو ایجاد میکنن که یه محوطه بسته یه تا حدودی، این کتابا رو بخونید، این کتابا رو نخونید، اینا ضد مسیحن، اینا ضد اینن. اینه که میان کلماتی رو به کار میبرن مثل مشرک و کافر و ناقض و نجس و از همین چیزای ضد انسانی که ما میبینیم. چطور میشه جناب بیات، سوال بنده اینه، تلقین شدن و قابلیت این که کسی تلقین شدن رو بپذیره عواملش چیه؟ بله، عرض کنم که همونطور که فرمودین در کودکی
طریقه آموزش با از طریق تلقین هست. منتها امیدوار هستم پدران و مادران آگاه از همان کودکی لااقل جزئیات یا مقدمات فکر شخصی رو هم در کودکشون میذارن که چیزی رو که میشنوه راجبش فکر بکنه و هر چقدر اطلاعاتش وسیع‌تر میشه، دامنه دانایی‌هاش بیشتر میشه، راجب اونها تحقیق هم بکنه تا به مرحله‌ای برسه که در سنین بالاتر اون چی که به او تلقین میشه فقط به عنوان اطلاع باشه و او باید با چشم خودش و گوش خودش اونها رو مورد بررسی قرار بده و تصمیم بگیره درسته یا غلطه. میخواهم با یک مثال خنددار این موضوع رو خدمتتون توضیح بدم. بفرمایید. وقتی که در اوایل انقلاب اسلامی ایران من و خانومم به ایران رفتیم، به دعوت خود شرکت ملی نفت من برای صنایع نفت به ایران دعوت شدم، برگشتیم همون شبی بود که سینما رکس آبادان رو آتیش زدن و خب مقدمات انقلاب دیگه شروع شده بود. یک روز که من از اداره داشتم به خونه میرفتم، دیدم که نزدیک خونه ما یک جماعت زیادی جمع شدن، چون دیگه هوا تاریک شده بود و همه به بالا میگه نگریستن و خانومم هم با من بود. از من پرسید چی شده، اینها چی کار دارن میکنن؟ من چیزی به نظرم نرسید، شیشه ماشین آوردم پایین چون نمیتونستم از بینشون رد بشم، باید صبر میکردم. گفتم چیه، چه خبره؟ گفتن مگر عکس آقا رو در ماه نمیبینی؟ منظورشون عکس جناب خمینی بود. خب در تمام طول تاریخ بشر، بشر به ماه نگاه کرده و این اشکال رو درش دیده، حتی در فرهنگ های غربی از یک پیرمرد در ماه صحبت میکنن و حتی وقتی میخواهند بگویند کسی دیوانه شده میگویند او ماه زده شده، لونتیک اگه دوست دارین واژه انگلیسیش. وقتی که گفتن عکس خمینی رو دارن در ماه میبینن، عکس العمل اول من خنده بود، چون فکر کردم این یک بی احترامیه به کسیه که قرار بیاد این مملکت رو رهبری کنه، چون هنوز نیامده بود. و حقیقتش اینه، وقتی که به این جمعیت نگاه کردم در بین اونها از کودک بود تا پیر و جوان، مطمئنم بین اونها گروه فراوانی هم تحصیل کرده بودن، چون ایرانی ها در اون دوره دیگه اکثرا به دبستان و دبیرستان رفته بودن، عده‌ای هم به دانشگاه. ولی اینکه یک چنین جماعتی به کره ماه نگاه کنه و بگه عکس آقای خمینی توی کره ماهه، این اون جنبه ترقین پذیری هست که عرض کردم، چرا که زیربنای باوری این مردم خرافات بود و چون زیربنای باوری خرافات بود و هنوز تحقیق و جستجوی فردی جزئی از ارکان زندگیشون نشده بود، در نتیجه اینها مردمی تلقین پذیر بودند. کافی بود یک کسی بگه مثلا بی بی سی که عکس آقای خمینی رو مردم در ماه میبینند، همه جمع شده بودند و همه این باور بیمعنی خودشون رو داشتن تحکیم میکردن، هر کس با توجه به اینکه دیگری هم اینو گفته. بله. بنابراین این تلقین پذیری رو که من عرض کردم، گرچه از کودکی ما همه میآموزیم، ولی امیدوار هستم که در طول بزرگ شدنمون آموزش ببینیم که چگونه هر چیزی رو با فکر خودمون آهسته آهسته بسنجیم. اینها اگر چنون کاری رو میکردن، جایی برای این خرافه که عکس یک پیرمردی که در فرانسه نشسته قرار روی کره ماه باشه نمیبود. بله من اینو میفهمم و ممنونم که شما این رو فرمودین. البته دوباره جناب بیات به عنوان یک روان درمانگر دلیل داره که افراد به این گونه امراض روحی تا حدودی مبتلا میشن وقتی که بحران‌های زیادی شامل حال یه جامعه میشه، چه بحران سیاسی باشه، چه اجتماعی باشه، چه اقتصادی باشه، برای اینکه یه قوه دفاعی پیدا بکنن همیشه سعی میکنن که اون عقل خودشون رو
در حقیقت در خدمت احساسات خودشون بگیرن و بنابراین از حقیقت دورتر و دورتر بشن و بنابراین نه تنها تلقین میشن بلکه تقلید میکنن و اینها همش یک مرضیه که بنابر فرموده اکثر عرفای ما، اکثر ادیان، تا انسان خودش تحری حقیقت نکنه، جستجوی حقیقت نکنه، هر اعتقادی میتونه یک روزی افراط‌گرایی رو در خودش ایجاد بکنه. و من 100% معتقدم این شامل همه پیروان ادیانه. ولی یک قضیه دیگه هست من میخوام از شما سوال بکنم. اجازه اگه بدیم من میخوام یه چیزی رو بخونم از یکی از این نفوسی که دین جدید آورده و به خاطر اینکه این بیان روی قلب من تأثیر میذاره، علاوه حقیقتی رو که ابراز میکنه، من میخوام ببینم که شما چگونه اینو درک میکنید. میفرماید مقصود از ارسال رسول، مقصود از فرستادن پیامبران، حالا ما فرض میکنیم که پیامبرها برحقن و ما روی اون که حالا کی پیغمبره کی پیغمبر نیه اصلا صحبت نمی کنیم. من میخوام به عنوان یک کسی که با فکر آزاد میخواد در مورد یک بیانی فکر کنه، نه اینکه بپرستتش، ستایش کنه حقیقتشو، ببینیم واقعا این حقیقت داره یا نه. مقصود از ارسال رسول و انزال کتب، یعنی این کتابایی که اومده، معرفت الله یعنی معرفت الهی، که الهی هم یعنی هر امری که عمومی باشه، هر امری که انسانی باشه، مطابق توجیهاتی که خود این رهبر میکنه، و الفت و اتحاد عباد بوده. یعنی هدف اساسی الفت و اتحاد همه اهل عالمه، چون عباد که به کار میبره، عباد یعنی عبد، عبد یعنی هر کسی که به پروردگار کلی معتقده یا حالا هر چیزی اسمشو میذاری. حالا دقت کنید چی میفرماین. میفرماید حال ملاحظه میشود شریعت الهی، حالا به جای شریعت الهی، قاسم جان شما هر دینی که دلت میخواد بذار، این دیگه به جاش عوض این که بگیم اسلامی، مسیحی، باهایی، اونو دیگه من میذارم به عهده هر چیزی که داره گوش میده. شریعت الهی که به نظر بنده میرسه ایشون عمومی و کلی داره صحبت میکنه، حال ملاحظه میشود شریعت الهی را سبب و علت بغضا و عناد نمودن. به زبون فارسی که من میفهمم، آقا قاسم شما عربیت قوی تره، ما رو راهنمایی کن، میگه که بله، حال میبینیم همین چیزی که هدفش اتحاد بوده و الفت بوده، حالا دلیل و سبب کینه و دشمنی شده. حالا اینجا رو دقت کن، حالا این خیلی مهمه که میفرماید همت را محکم نمایید که شاید جدال و نزاع مذهبی از بین اهل عالم مرتفع شود. حالا چرا حالا این انقدر روی مذهبیه داره تکیه میکنه؟ من دنبالش رفتم. میفرماید زغینه و بغضای مذهبی ناریست عالمسوز و اطفاء آن، یعنی خاموش کردن این آتیشه، بسیار صعب. خوب دقت کن، این در حقیقت از طرف بهاءالله نوشته شده و این علت این که برای من این
اهمیت داره، نه اینکه میخوام اینجا تبلیغ دینش رو بکنم، ولی این رو در آخرین اثر خودش یک سال، تقریبا یک سال قبل از اینکه از این عالم به صورت جسمانی برود، این رو مینویسه. و جالبم هست که راه حلش رو این میدونه که اگر بخواد اینها از بین بره، باید از این اسما و از این احزاب و از این دینا جدا شد و به روح و ریحان به صورت عالم انسان همه چیز رو مطرح کرد. من میخوام ببینم اولا به نظر شما که یک پژوهشگر دینی هستی در راستای کارهایی که میکنی، چطوری شما این بیان بهاءالله رو خطاب به یک شیخی که در حقیقت این شیخه کارش این بوده که فقط بکشه و هر کشت و کشتاری هم میکرده و تا جایی که تاریخ نشون میده جناب بیات کسی هم نبوده که از زیر سلطه شمشیر این بره کنار، هر موقع هم کسی رو که میکشته میگفته خب من چه خوبه که دارم به محمد رسول الله دارم اعانت میکنم. ببینید من هدف دارم که این توضیح ها رو واسه شما میدم. چی میشه یه آدمی مثل شیخه که چرا بهش میگفتن شیخ؟ به زعم خودش جاهل نبوده، علم اول آخر دین رو میدونسته، ولی یه چیزی بهش تلقین شده. خب دقت کن من دارم واژه شما رو به کار میبرم. تلقین شده، حالا از طرف پدرش باقر بهش تلقین شده، از طرف اجتماع، که آدم کشی، زجر دادن مردم در حقیقت یک کمکیه به همون الهی که بهش معتقده. به نظر شما چرا شخص بهاءالله که خیلی از نارای دیگه میتونه، آتیشای دیگه میتونه در عالم باشه که ما گریبانشیم، چرا وقتی میرسه به مذهب این آتیش آتیشی نیست که با آتیشای دیگه بتونه مقایسه بشه؟ آیا به خاطر اینکه زیربناش احساساته؟ آیا به خاطر اینکه زیربنای این قبولش برای اونایی که مرتکب این جنایات میشن اینه که از روی تقلید و یا تنقید قبول کردن، خودشون فکر نکردن و اگر یه تعلیمی رو دیدن که ضد انسانیه ازش دوری بکنن، بگن یا ما نمیفهمیم یا الان جاشنی؟ یه مقدار اینو توضیح بده واسه من یه 5-6 دقیقه تا من یه سوال آخر رو هم بکنم. با کمال میل عرض کنم که مذهب در تمام طول تاریخ بشر یک جای ویژه‌ای در زندگی انسان داشته، به خصوص که از دوران بسیار خردسالی شروع می شده. مثلا شما برای اینکه در کنار پدر نجار بشی لااقل باید یک سنی می داشتی که بتونی ابزار رو به دست بگیری، یا اگر میخواستی در کنار پدر کشاورز بشی باید سنی میداشتی که بتونی یه کارهایی رو انجام بدی، آهنگر، همه هر طوری. ولی مذهب اینگونه نیست. آموزش مذهبی از همون زمانی که طفل شیر مادر رو میخوره داره آموزش و نصیحت و پند و اندرز و دعا مناجات میشنوه. حالا اگر این پند و اندرز و دعا و مناجات به صورتی باشه که او رو به عنوان یک انسان، انسان دوست بزرگ کنه، پر از عشق و محبت به همه و دوری از خطا، دوری از دروغ، دوری از ظلم و غیره، برای عمرش اون فرزند در راهی افتاده که بعدها هم که عقلش شروع میکنه به رشد کردن برای خودش میسنجه، این باهاش میمونه به عنوان یک
سرمایه‌ای برای زندگیش. ولی اگر از خردسالی به او تلقین بد بودن دیگران، نجس بودن دیگران، برتری نژادی او نسبت به دیگران گفته بشه و داده بشه، یا حتی برتری اگر پسر است نسبت به دختر و غیره، این انسان همینطوری که داره بزرگ میشه خیلی باید فکر و اندیشه به کار ببره تا بتونه از شر یک چنون آموزش های خطای خودش رو آزاد کنه. مرحبا. به این دلیل هست که این آموزش مذهبی اگر بد باشه، و بدون هیچ نوع تأنی خدمتتون میگم که در تمام طول تاریخ همیشه بد بوده، ضمن جنبه های خوبی که داشته جنبه های بد فراوان درش بوده و تاریخ بشر این رو نشون میده که پر بوده از خرافات، از موهومات، از برتری دینی و نژادی و جنسیتی و غیره و غیره. در نتیجه اینجاست که این بیان از حضرت بهاءالله بود، همونطور که فرمودیم در لوح خطاب به شیخ نجفی اصفهانی، که در این میگوین این آتش مذهبی یک ناریست جهانسوز و از اینجاست که میخوان این رو درمان کنند. لااقل اگر این آتش نفرت مذهبی برداشته بشه، قسمت زیادی از بدبختی های بشر برداشته میشه. بله. ولی میخوام خدمتتون بگم که اون همش نیست، اون قسمت زیادشه، کاملا درسته. چیزی که مورد نظر دارم خدمتتون بگم این هست که رهبران جامعه، چه رهبر سیاسی باشند چه رهبر دینی، اینها در هر جامعه قدرت فراوان دارند و اینها هستند که چه سیاسی چه دینی و بعضی وقتا ترکیب هر دو که یک آشوبی به پا میکنه، وقتی که یک رهبر سیاسی رهبر دینی هم میشه، اون موقع یک بدبختی مضاعف میتونه ایجاد بکنه. یعنی وقتی مثلا رهبر دینی و سیاسی مردم ما در ایران میگوید بهائیان نجسند، اون چنون آسیبی به مردم ما میزنه که این آسیب فقط در گروه فکر و تأمل و تعمق و تحقیق فردی میتونه از ذهن اینهایی که دارن اینجوری بزرگ میشن و به بار میان گرفته بشه. همونطور که خدمتتون عرض کردم، روش هیتلر استفاده از ناسیونالیزم آلمانی بود. خب همه سرزمینشون رو دوست داشتن و بعد ایجاد افتخار در اونها که نژاد جرمن آلمان یک نژاد مخصوصیه و اینجور افراد همیشه هم دشمن لازم دارن. دشمن ما این یهودی ها هستن. بله. که البته یهودی ها برای اونا هزینه ای نداشت، کما اینکه بهائیان هم هزینه ای برای دولت واقعا نابکار جمهوری اسلامی نداره. بله بله. همیشه بیان یک چنین دشمنی رو پیدا میکنن که هزینه ای براشون نداره. ولی بله. آسیبی که به مردم میزنن میتونه فقط یه رهبر سیاسی باشه یا میتونه یک رهبر مذهبی باشه. بله. یا ترکیبی از اون دو. همش بده و تنها راه رهاییش این هست که انسان‌ها تعمق و تحقیق بکنن، تحقق فردی، به سن بلوغ که میرسند برای خودشون راهی رو پیدا بکنن، وگرنه اگر به این مرحله نرسند که برای خودشون تحقیق بکنن، همین بدبختی است که در عالم داریم. بله. می‌بینیم در بین هر ملت یک عده تندرو وجود دارد. پس یعنی در حقیقت من میدونم که شما مثال یهودی و بهایی رو که زدین فقط به عنوان نمونه بود، ولی بله. در این عالم ما در خود همین کشوری مثل امریکا، کشوری مثل ایران میبینیم که این تزریقات دین و گروه خاصی رو نمیشناسه. در ایران نازنینمون حتی مسلمانان، برادران و خواهرانمون هم مورد ستمن. این است که بنده نمیخواهم بهانه دست کسی بدهم که ما داریم یک گروه رو در مقابل یک گروه دیگه میذاریم، ولی اون چیزی که من فکر میکنم شما دارین
زیرش خط میکشین و تأمل میکنین آن است که رهبرای سیاسی یا مذهبی معمولاً اون گروهی رو انتخاب میکنن که در حقیقت به صورت ظاهر یا شناخته نشدن، اعتقاداتشون شناخته نشده و بنابراین اونا رو میتونن یه حربه‌ای بکنن برای اینکه پیروان خودشون رو بر علیه یک گروهی تشویق بکنن که به ظلم و ستم. این رو من میفهمم. ولی قاسم جان بیایم همون بریم یه ذره عقب. فرد بنابراین خیلی مهمه که چگونه رشد میکنه، تعادلش چیه، تعادل فکری و احساساتیش چیه. چون اون چیزی که من میفهمم به عنوان یک روان درمانگر، به عنوان یک پژوهشگر، آن است که گرفتاری مردم فقط ایمانشون نی به این و اون، بلکه چگونگی کاربرد این ایمان در ایجاد امنیت حقیقیشونه. نمیدونم متوجه عرضم میشین یا خیر. یعنی آن که وقتی من میگم مؤمنم به صورت فردی، یعنی اختلالی بین باطنم، ظاهرم، افکارم، احساساتم، اعتقاداتم وجود نداره و این هماهنگی همچنین با اصل یگانگی نوع انسان اختلالی رو به وجود نمیاره. یعنی من بیشتر فکر میکنم قاسم جان عزیزم فقط تعلق به یک عقیده اگر همراه نباشه با تحقیق فردی، تجزیه فردی و بعد از خودش فرد سوال نکنه که من قبل از اینکه بایی باشم، مسلمان باشم، کلیمی باشم، جرمن باشم، آمریکایی باشم، من انسانم و همه چیز رو بر حسب معیار انسان بودن و انسان شدن ارزشیابی کنه. واسه همینم هم هست به نظر من، برداشت من از این بیانی که براتون خوندم که چرا این شخص بزرگوار نار مذهبی رو خیلی خطرناک میبینه، چون وقتی مذهب شما با احساسات شما، با عقاید افراطی شما، با تقلید شما، با عدم بصیرت شما همراه بشه، شما هیچ چیزی غیر از خون جلوی چشمت نمودار نمیشه. همینطوره. جناب دکتر، من با یه مثال میخوام بهتون نشون بدم که اشکال در کجاست. بفرمایید. در طول انقلاب مشروطه ایران که عده‌ای از روشنفکران سرزمین ما، بسیاری از اونها البته با الهام از آثار بهایی یا الهام از آنچه که در غرب می‌گذشت، خواستند موادی رو در اساسنامه مشروطه ایران بنویسند که این مواد میپذیرفت که انسان‌ها همه باید در برابر قانون برابر باشند. همین، چیز دیگه نه. انسان‌ها باید، یعنی همه شهروندان باید در برابر قانون برابر باشند. می‌بینیم که رهبران مذهبی بسیار برآشفتند از این موضوع و گفتند چگونه می‌شود که یک زرتشتی، که آتش پرست میگفتن به این بیچاره ها، یا یک یهودی یا یک ارمنی یا یک بهائی کافر در مقابل قانون با یک مسلمان برابر باشند. براشون به هیچ عنوان قابل قبول نبود. و تنها فرم این، جناب شیخ فضل الله نوری کسی بود که اینو فریاد میزد همیشه روی منبر و توی خیابون ها. و آخر
مشروط خواهان یک فرمولی پیدا کردن که ایشون رو راضی کرد بدون اینکه یگانگی انسان پذیرفته بشه و برابریش در برابر قانون. گفتند که شهروندان در برابر قانون دولتی برابرند. بله. که البته این بازی با لغات بود و به همین دلیل در ایران ما هرگز مثلا حقوق کسانی که جزء ادیان رسمی بودند شناخته نشد. چرا؟ که میگفت در برابر قانون دولتی، و قانون دولتی رو هم منوط کرده بودند به تطابق کامل با موازین شرعی. بله. پس ببینید حتی در حالی هم که جامعه داره این رشد رو میکنه و میخواد بیاد یگانگی انسان رو بپذیره، که اگر پذیرفت از طریق اون بسیاری از این خلافکاری ها کنار میره، میبینیم که گروه فراوانی که دقیقاً مخالف با پذیرفتن یگانگی انسان هستند، چون اگر میپذیرفتن بسیار از اون چیزهایی که ما امروز درباره صحبت کردیم باید به کناری میرفت. من یه تلفن دارم جناب بیات. قبل از اینکه تلفن رو بگیرم، من با شما موافق هستم، ولی شما یادتم نره قاسم جان، چون شما پژوهشگری و استاد منی و معلم منی، به این سادگی ما نمیتونیم این اصل یگانگی بشر رو قبول بکنیم اگر همونطور که شما تأکیدن مکررن فرمودین این شجاعت رو نداشته باشیم که از اعتقادات باطلی که بر ما تحمیل شده در طول سنین و اعصار ازش جدا بشیم. یعنی آنکه ما باید به عنوان ذکر مثال عرض میکنم و از این سوال کننده عرض میخوام ما این رو به یه جایی برسونیم که بعد شما سوالتون رو مطرح بفرمایید. یک قضیه قاسم جان اصل مطلق گراییه. یعنی اگر بنده شما هر چی دلت میخواد در مورد یگانگی بشر به من بگو، اگر من معتقد باشم که یک مرامی که دارم، چه میخواد مذهبی باشه چه میخواد مدنی باشه، این ابدیه و با یه عده آیه های اینجا و اونجا به خاتمیتش معتقد بشم، شما چگونه میخوای اصل یگانگی بشر رو ایجاد بکنی وقتی من یهودی، من بهایی، من مسلمان معتقد هستم آنچه که دارم تغییر و تحول نمیپذیره؟ یعنی زیر بنای این قضیه یگانگی بشر منوط میشه به اون اصل تحری حقیقتی که شما فرمودین، و اصل تحری حقیقت به ما رو میرسونه که جمیع حقایق، جمله حقایق دینی هم نسبیه، و بنابراین امروز ما بایستی آمادگی اینو داشته باشیم و شجاعت اینو داشته باشیم که هر چیزی که مرام انسان بودن ما رو به صورت فرد و اجتماع زائل میکنه، به جای اینکه بزنیم تو سر مرام ها بگیم نه اون برای یه دورانی بوده ولی امروز سخن از امروز رانید و امروز را نگران باشید، که میگه عالم بین باشید نه خود بین، این دیگه به درد امروز نمیخوره. یعنی این که من میخوام به شما عرض بکنم خیلی قشنگ این شعر همه بار یک داریم، ولی این بار یک دار موقعیه که من برم و این مقدسات موهومانه رو از خودم خارج بکنم، که از جمله اونها اعتقاد به اصل تجدده. شما دقت کنید مثالی رو که شما آوردین در مورد مشروطیت باعث شد که من این عرایض رو تقدیمتون بکنم. اینها از یک طرف به وبای عمومی خاتمیت دینشون معتقد بودن، از طرف دیگه به یه جریان طبیعی
تساوی رو میدیدن یه طوری میخواستن اینو هندلش کنن و شجاعت اینو نداشتن که بگن اون چیزی که برای بچگی من خوب بوده الان دیگه به درد من نمیخوره. حالا رو این بذار فکر کنیم، بذاریم ببینیم این سوال کننده اول چه میفرماین. خوش آمدین، بفرمایین. درود بر شما جناب آقای ریاضتی و جناب آقای دکتر قاسم بیات. بفرمایین، خوش آمدین. من خواستم یک مثالی بزنم خدمتون. اون اینه که یک آخوندی میاد یه شخص بسیار مهمی برای شام دعوتش میکنه به خونش. بله. این شخص مهم قبل از اینکه شام دعوت بشه میگه که من قبل از شام یه لیوان شراب میخورم، آیا شراب داری تو خونه؟ اون شخص مهم میگه که نه، میدونی که شراب در دیانت اسلام حرامه، تو من شراب ندارم. بله. ازش میگه که این نوکر تو بفرست و بره همین مغازه بغلی تو همین سر خیابون این یه بطر شراب بگیره بیاره. بله. این در میاد، این آخونده در میاد میگه که این اگه بره دیگه آبرو من میبره، فلان میشه و مدام میشه از این حرفا، پس خودم میرم. بله. خودش بلند میشه، لباسشو عوض میکنه، کلاه سر میذاره، عینک دودی به سر میذاره و میره توی مغازه و میگه که فلان کس گفته که یه بطر شراب بهش بدی. بله. اونم یه بطر شراب ور میداره دو توی روزنامه میپیچه و میذاره میده بهش، اینم میذاره توی پارتوشو، میاد بیرون. همینجوری که میاد بیرون و تشکر میکنه و اینا، یه مردی اون سر خیابون متوجه میشه که ای این همون آخوند خودمونه، این اومده اینجا شراب بخره و بعد شروع میکنه و بعد به حرفای رکیک زدن که تو داری دیانت اسلام رو از بین میبری، چه بله میکنی بله. کجا میکنی فلان، تا اینکه میرسه رو به روی مسجد و اینو میکشستش تو داخل مسجد که همه مردم هم شروع میکنن و هی فوش و ناسزا و بد و خوب و بید میزنن. اون مهمونی که توی اتاق خونش بوده متوجه میشه که به این یه اتفاقی افتاده، میاد پایین و میاد تو مسجد و میخواد که بره با این صحبت بکنه، مگه مردم خیلی شروع، تا این که میره میکروفون رو به دست میگیره و بعد صدای آخوند میکنه، میگه بیا اینجا اون شراب رو به من بدی، اون بطری شراب رو بهش میده، او بعدش این بطری شراب رو باز میکنه و صدای 4-5 نفر میکنه، میگه بیا اینجا، میکنه کف دستشو، میگه بخورید و اینا مزه میکنن، میگه این شرابه یا سرکه؟ اونا در میان میگن که بله این سرکه هست، بعد روی بطری هم نوشته سرکه. بعد این شخص میگه ببینید اگر من نیومده بودم و شما این شخص رو کشته بودید، عذابش داده بودید، جواب خدا را چه میدادی؟ و همین الان اگر از من شما بپرسم شما روی چه مبدعی دیانت اسلام را قبول کرده اید، همه تو خواهید گفت که از پدر مادر وقتی ما جوان بودیم مسلمان شدیم. بله. بعد میفرماد که بعدش میگه در قرآن هست، در انجیل هست، که میفرماد که این قرآن و انجیل رو بخوانید، تفسیر نکنید. شما ببینید برمیدارید یک آیه رو چجوری تفسیرش میکنید که زمین تا آسمون فرق داره و شما نمیدونید. خیلی ممنونم. بله ممنون. من فکر میکنم شما در حقیقت کلن داشتیم به دو تا از اصلی که دوست عزیزم جناب بیات اینجا مطرح فرمودن، یکی این که عقل، خرد، خردمندی، باورمندی باید بر اساس تحقیقات شخصی باشه تا اسیر این اوهامات نشویم. یعنی اینکه قضاوت کردن هم موقعیه که شما چقدر قشنگ در انتها فرمودین خود ما بخوانیم. و خانم آقایان، هدف بنده البته تو این برنامه این نبود که فقط روی مذهب این کارو بکنین، چون برای همه چیز شما باید عادت به تحقیق داشته باشین، عادت به خوندن داشته باشین، عادت به تا...
تحلیل کردن داشته باشین. و بین تمام اینها، این آیه قرآنیه، این آیه‌ایه که میگه برین و پند و اندرز ها رو بشنوید و بهترینش رو انتخاب کنید. این بهترینش رو به نظر من این فقط اینه که کدوم اینا کمک میکنه به اینکه انسان تر بشی شما. بنابراین اشکال ما از دین فی نفسه نی، اشکال ما از این افرادیه که یا به خاطر جهالت یا سوء استفاده و قدرت نمایی این رو یه آلت حرب قرار میدن. البته همونطور که من به جناب بیاتم عرض کردم، این آلت یعنی وسیله اگر در جای خودش به کار نره و مطابق استعدادات و زمان تغییر و تحول نپذیره، خود این آلت میتونه بزرگترین سم بشه. مثل اینکه یه قرصی رو شما میخوردی، آقا قاسم حتما شنیدی، قرص رو میخوردی که این مرض رو از بین ببره، حالا الان فهمیدن که خود این قرصه در حقیقت داره همون مرضی رو که میخواستیم از بین ببره، عوض این که پاد ظرف بشه شده رئیس ظرف‌ها. خب حالا تا سوال بعدی بیاد جناب بیان، اگه یه من میخوام با اجازه شما، من میخوام مطلب رو کمی جدا از مذهب بکنم. بفرمایید. مرحبا. عرض کنم که بسیاری از تندروی هایی که خصوصا ما در غرب میبینیم این روزه و در شرق هم هست، منتها خب من در اینجا راجعش صحبت میکنم، اینها کسایی هستند که انسان آزاری میکنن از راه های مختلف، یا تبدیل میشن به کسانی که عده زیادی رو میکشند در طول عمرشون تا وقتی که بالاخره گیر بیفتند. معمولا روی مطالعاتی که من کردم و خوندم درباره این افراد و وقایع، اینها معمولا انسانهایی هستند که خیلی تنها هستند، ناامید هستند، خودشون مورد اذیت و آزار از انواع مختلفش قرار گرفتند. بله. و حالا که بزرگ شدند، همون اذیت و آزارهایی رو که دیدند میخوان نسبت به دیگران انجام بدند. و این بسیار در فرهنگ‌های مختلف، من جمله در فرهنگ خود ما هم رایجه، در این غرب که شما فراوان دارید از این. حالا به اینجا وقتی که نگاه می‌کنیم می‌بینیم دیگه مسئله دین در صحبت نیست، مسئله به پرورش و تربیت. پدری که به فرزندش فوق‌العاده سختگیری می‌کنه، او رو مورد کتک و آزار قرار میده، این بچه وقتی که بزرگ شد خودش هم آسیب دیده است. اگر این کودک در مدرسه مورد اذیت و آزار دیگر کودکان قرار گرفت، فقط دنبال فرصتی میگرده وقتی بزرگتر شد که همون بلاها رو به سر دیگران بیاره. یعنی این تند روی هایی که ما در جامعه میبینیم یک مقدار زیادیش هم ناشی از این اموره. هیچ البته مستقیماً کاری به مذهب نداره. این 100% حرف شما صحیحه. من نمیدونستم جناب بیات شما اینقدر بصیرت روانشناسی هم دارین، شما از هر جهت الان مجهزین. و ولی این چیزی که شما میفرمایید انقدر مهمه که در حقیقت علت این که این افراد به این جاها میکشن، اولا که نشون داده تنهاییه، تنهان اینها. اینها در حقیقت موقعی که آسیب دیدن کسی نبوده که راهنمایی درست بهشون بکنه، اون کسانی که مأمور تعلیم و تربیتشون بودن خودشون در حقیقت صدمه دیده بودن و همین افکار رو به اینها انتقال دادن. و بعد شما وقتی به اینجا میرسی، من با شما موافقم جناب بیات، که شما بیشتر در معرض این اختلالات قرار میگیری. واسه همین هم هست که شاید من سوال آخر رو از شما بکنم، یه لیست پنجتایی حداقل به من بده از این که چگونه ما جلو این افراط‌گرایی ها رو بگیریم. پنجتا به من نمونه بده. How do we prevent
fundamentalism and radicalism. بله. عرض کنم که در طول صحبتمون در این زمینه صحبت کردیم، منتها خب جمع‌بندی نکردیم راجبش. با اجازه شما من اینها رو جمع‌بندی میکنم. بفرمایید. یکی این که عرض کردم خدمتتون که جهل و نادانی و ناآگاهی از تاریخ و تمدن و همچنین تلقین پذیری بدون تحقیق فردی همزمان با باورهای کورکورانه فردی، اینها سبب میشه که یک انسان نامتعادل بالا بیاد. بله. که او کارهایی که میکنه ناشی از تعقل و انسانیت نیست و اون این فرد قادر هست هر نوع آسیبی رو به دیگران برسونه. بله. دیگر این که باید از کودکی ماها بیاموزیم که اون چه که به ما گفتند خب در اون لحظه کودکی میپذیریم، منتها باید در همون لحظه به ما بگویند وقتی که عقل بیشتر شد باید راجع به این موضوع فکر کنی. به خاطر دارم وقتی که برای اولین بار به دانشگاه رفتم در ایران، خب من هم مثل بقیه دانش آموزان در ایران دوره دبستان و دبیرستان رو طی کرده بودم و توتیوار مطالب فراوانی رو خونده بودیم و همه اینها بیشتر تلقین یا توتیوار بود، تفکر درش خیلی کم بود به استثنای ریاضیات که شاید باید تعمق درش میکردیم. در دانشگاه یکی از مهمترین مشکلاتی که برای اکثر دانش آموزان ایرانی وجود داشت، شاید هنوزم همینطوره چون چیزی عوض نشده، همین مطلب هست که باید دونه به دونه اون همه تئوریای مختلفی که در دوره دبیرستان خونده بودیم بهش میگفتیم قضیه و غیره، حالا باید اینها رو ثابت بکنیم. بله بله. فکر کنیم دربارشون، تحقیق بکنیم و بفهمیم. در نتیجه چیزی که در دوره دانشگاه به ما میآموختن، ما این رو از دوره دبستان هم میتونستیم آموخته باشیم. یعنی بله. از سن 7 سالگی 6 سالگی که به تدریج همه چیز رو مورد بررسی قرار بدیم. بله. دیگری این هست که دنبال روی از رهبران دینی و سیاسی کاریست خطرناک. پدر و مادرها باید فرزندانشون رو آگاه بکنن که به حرف اونها باید گوش بکنن، یعنی بشنوند، ولی دلیلی نداره که باید همه رو باور بکنن. و بله. یکی دیگه این اصل یگانگی بشر رو بله. از همون ابتدا باید گفت حتی حیوانات هم حق دارن، بشر حق داره، هر مخلوقی حق داره و این رو از کودکی عشق به انسان و عشق به حیوان و عشق به گیاه رو در وجودشون بگذارن که اینها که دارن بزرگ میشن، کسی که به حیوان آسیب نزنه به سختی میتونه به یک انسان آسیب بزنه. مرحبا به شما. از دوران کودکی میدونم که تا چه اندازه حیوانات در ایران در اون دوران ما همیشه دارای مشکلات بودن. بله. و بعد اینکه از هر نوع تبعیضی نسبت به دیگران باید خودداری کرد که این تبعیض میتونه مذهبی باشه، زبانی باشه، قومی باشه. خانواده های بسیاری رو میشناسم که فرزندهایی رو میارن و در خانوادهشون میپذیرن برای بزرگ کردن که از نژاد و تبار و دین دیگه ای هستن. بله بله. ببینیم این فرزندان چه فرزندان شایسته ای میشن که در کنار چنین پدر و مادری بزرگ میشن. و بعد تا اونجایی که مربوط به آموزش دینی هست، چون شما یکی از بیانات حضرت بهاءالله رو ذکر کردید، من مضمون یکی دیگه رو خدمتتون عرض میکنم و اون این هست که آموزش دینی تا اون اندازه لازمه که به هیچ عنوان سبب ایجاد تعصب نسبت به دیگران نشه. خیلی یعنی ممنون. خیلی آموزش درباره خداوند و برای همین در آیین بهائی همه پیامبران رو فرا میگیرند. بله. چون اگر این آموزش ها سبب بشه که انسان از همون کودکی حب و بغض داشته باشه نسبت به دیگران و ادیان دیگه، اون تربیت روحانی بسیار مضر بوده گذشته. کاملا صحیح. خیلی ممنونم. نمیدونم جناب کارگردان ما چند دقیقه دیگه داریم که این رو بتونیم به جایی برسونیم. جناب بیات عزیزم، تمام این مسائلی رو که فرمودین، تمام این توضیحاتی رو که دادین، آخرش برمیگرده و اولش برمیگرده به
به این که آیا ما خودمون رو در جهت و راستای انسان شدن داریم میبریم یا خیر. چون تمام این توجیهات و توضیحاتی رو که ما دادیم قاسم جان، اگر ما اول به یگانگی نوع انسان معتقد نباشیم، حتی اگه شما بیای تمام تبعیضات هم به ظاهر ورداری به خاطر قانونای سختی که بذاری، به خاطر اینکه آبروریزی میشه اگه بگی که من اینم من اونم، اینا ابدا در حقیقت کاربرد نداره. من همونطور که شما این لیست رو دادی، من همینطوری که داشت شما میگفتیم، منم یه لیستی تهیه کردم، میخوام اینو به شما بدم، شما یه نظر نهایی یه دقیقه‌ای بدی که بعد من خداحافظی بکنم و تشکر بکنم. خواهش میکنم. اولیش اینه، به نظر بنده ما در دنیای زندگی میکنیم که انسان باید به صورت یک مجموعه واحد دیده بشه و اصل یگانگی نوع بشر مستقل از دینش، مستقل از نژادش، مستقل از جنسش باید مقبول بشه. من خوشحالم که شما به عالم حیوان اشاره کردی و اینا، وقتی این دیگه یه درجه یه بلوغی بالاتره، یعنی ما الان هنو اندرخم یه کوچه ایم قاسم، که بگیم آقا همه این آدمای روی زمین مستقل از نژادشون یک جوهر دارن. ما هی این بیت سعدیه رو خوندیم، هی گفتیم بنی آدم اعضای یک دیگرن یا یک پیکرن بر حسب نسخ مختلفه که در آفرینش ز یک گوهرن، ما اینو درست نفهمیدیم. حالا اگه اینو فهمیدیم، بعد میبینی آزار به طبیعت بده، آزار به حیوان بده. یه چیز دیگه ایرم که من خیلی خیلی بهش معتقدم، عالم بینی و جهان بینی، نه خودبینی. خودبینی میتونه دین خودت باشه، جنس خودت باشه، نژاد خودت باشه. سوم اون که هر عملی که انسان انجام میده ازش بپرسه عزت خودش و عزت اهل عالم آیا با اون عمل ایجاد میشه. خیر، یه سوال کننده ای اومده، من بگیرم. قاسم جون خواهش میکنم بفرمایید. قربان، من بتونم هفته آینده. قربان شما روی خط هستیم، بفرمایید. خیلی ممنونم. بفرمایید. ممنونم، متشکرم. بله خیلی خوب، من که نفهمیدم سوال چی بود، ولی ممنونم که شما تشکر کردین. بنابراین قاسم جان، من دو تا کتاب میخوام نشون بدم، جناب کارگردان لطف بفرماین اینا رو نشون بدن، ببینیم که بعد من یک نتیجه گیره. Age of Reason، آقا قاسم این کتاب خوبیه، مال تاماس پین. بله. اون کتاب دوم Crisis of Our Age، این کتاب توسط یه روسی نوشته شده در 1914 اون طرفا. شما این دوتا کتاب رو که میتونین تو آمازون هم پیداش کنین، به نظر میاد قاسم جون همه اهل عالم، اونایی که متفکرن، تمام این بحرانایی که من و شما صحبتشو کردیم رو همه بهش ناظرن. ما در وجودمون یه عطیه‌ای داریم به اسم خرد و یه جوهری داریم به اسم انسانیت. ما باید اینا رو بارور کنیم تا این مشکلات از بین بره به صورت بنیادی. من نمیدونم چگونه از جناب بیات تشکر بکنم. ایشان همیشه زحمت کشیدن با تحقیقایی که میکنن، میان و در اینجا مسائل رو با عشق و محبت با ما در میون میذارن. همچنین از شما شنوندگان عزیزی که به این برنامه توجه کردیم و سوال کننده محترم، هدف اساسی ما آن است که تا انسانها به صورت فرد عوض نشن، هوشیار نشن، هیچ کدام از راه حل ها
نمیتونه جواب ابدی داشته باشه، چون هدف از تمام این سیستم ها آن است که انتقال نفوس، ترانسفورمیشن ایجاد بشه، تجدد ایجاد بشه، که نسل بعد ما این دردهای ما رو نکشه. با عرض مجدد تشکر از جناب بیات، همه شما رو به خدا میسپاریم. خدا نگهدار. خدا نگهدار شما همه.